ایالات متحده آمریکا انتقال تجهیزات ضروری برای هواپیماهای جنگی F-35 به ترکیه را متوقف کرده است. سبب آن عزم ترکیه برای خرید سیستم موشکی S-400 از روسیه می باشد. خبرگزاری رایترز میگوید آمریکا ارسال بعضی از تجهیزات را بازداشته است که برای قبول و آماده کردن هواپیماهای جنگی در ترکیه ضرورند. بعضی از منابع دیگر گفتند که سخن درباره وسایل تمرینی می رود که خلبانهای ترک در آنها اداره هواپیما را می آموزند. ایالات متحده بر رهبران ترکیه گفته است سیستم موشکی روسی امنیت هواپیمای پیشرفته آنها را زیر خطر می‌گذارد، چون به گفته متخصصان سیستم روسی به تدریج سیر ناعیان ماندن هواپیمای آمریکا را می‌آموزد. قرارداد خرید 4 سیستم S-400 با ارزش 2.5 میلیارد دلار را مسکو و انقره ماه ایولی سال 2018 امضا کردند. واشنگتن می‌خواهد ترکیه سیستم آمریکایی ولی گرانتری پاتریوت را بخرد. اما رجب طیب اردوغان قرارداد با روسیه را تغییر دادن نمی‌خواهد. روسیه سیستم ها را باید تابستان سال آینده به ترکیه بدهد. انقره 2 هواپیمای F-35 را ماه ایونی سال گذشته گرفت و عین زمان در ترکیه 800 قسم و تجهیزات لازم برای این هواپیما استحصال می شود. منابع در آمریکا گفتند که ممکن است آمریکا استحصال آنها را به دیگر کشور کوشاند. به قول تحلیلگران دور کردن ترکیه از استحصال F-35 بیشک اختلافات بین آمریکا با این شریکش را زیادتر می‌کند. دو طرف حالا در مسئله جنگ سوریه، تحریم‌ها بر ضد ایران و طلب استرداد فتح‌الله گولن روحانی ترک مقیم آمریکا اختلاف نظر دارند.